مشق. نون زبر نا، صاد زبر صا، نصا. بادو پیش بن، نصب. خا پیش خو، شین پیش شو، خوشو. بادو پیش بن، خوشو بن. غين زبر غا، با زبر با، غابا. را زبر را، غابا را. تا دو پیش تن، غابرة. قاف زبر قا، تا زبر تا، قاتا. را زبر را، قاتا را. تا دو پیش تن، قاطرة. حا زبر حا، را زبر را، حارا. جیم دو پیش جن، حارا جن.